سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز میخوام یک کیک ساده درست کنم که خیلی خوشمزه است و خوش عطر و بو. بافت خیلی نرم و پنبه‌ای داره و درست کردنش بسیار سریع و آسونه. تا آخر ویدیو با من همراه باشید تا این کیک فوق‌العاده خوشمزه و نرم و پنبه‌ای رو درست کنیم. برای درست کردن این کیک ساده و خوشمزه ابتدا 4 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم. 200 گرم شکر معادل 1 پیمانه اضافه می کنم و همینطور نصف قاشق چایخوری وانیل. حالا با همزن برقی شروع به هم زدن تخم مرغ و شکر می کنم. تا جایی که مخلوط تخم مرغ و شکر به این صورت کرمی رنگ و هجیم شه. من برای خوش عطر و طعم شدن این کیک از پوست لیمو و آب لیمو استفاده می کنم. پوست 1 عدد لیمو رو رنده می کنم و به مایه کیکمون اضافه می کنم. و همینطور آب 1 عدد لیمو که معادل 6 قاشق غذاخوری هست رو میگیرم و به مایه کیکمون اضافه میکنم. با همزن دستی کمی هم میزنم تا آب لیمو با بقیه مواد کیک به خوبی مخلوط بشه. به 200 میلی لیتر روغن مایع معادل 3/4 پیمانه احتیاج داریم. روغن رو اضافه می کنم و کمی هم میزنم. و همینطور 200 میلی لیتر شیر معادل 3/4 پیمانه. شیر رو اضافه می کنم و کمی هم میزنم. برای این کیک به 360 گرم آرد معادل 2.5 پیمانه احتیاج داریم. من نصف آرد رو به همراه 20 گرم بیکینگ پودر داخل الک میریزم و الک میکنم و به مایه کیکمون اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا آرد به خوبی با بقیه مواد کیکمون ترکیب شه. حالا بقیه آرد رو هم الک می کنم و به مایه کیکمون اضافه می کنم. خوب هم می زنم تا آرد با بقیه مواد کیکمون به خوبی مخلوط شه و گلوله از آرد داخل خمیر باقی نمونه. وقتی مایه کیکمون به این صورت کاملا صاف و یک دست شد آماده است. من برای این کیک از قالب به قطر 26 سانت استفاده کردم. کف قالب رو کاغذ روغنی انداختم و دور تا دور قالب رو به کره آغشته کردم. حالا مایه کیک رو داخل قالب میریزم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم تا اگر هوایی داخلش وجود داشته باشه خارج شه و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 35 تا 40 دقیقه قرار میدم تا کیکمون کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوش عطر و طعم و خوش رنگ ما آماده است. صبر میکنیم تا کمی خنک شه و بعد کیک رو از قالب خارج میکنیم. من روی کیک رو مقداری عسل رقیق شده میزنم و بعد با کمی پودر نارگیل تزیین میکنم. پیشنهاد میکنم این کیک بسیار خوش عطر و طعم رو درست کنید و در کنار یه استکان چای از خوردنش لذت ببرید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید.